این داستان واقعی که در سال 1974 اتفاق افتاده، یکی از مشهورترین و ترسناکترین داستانهای واقعی دنیا به حساب می آید و به نام خانه آمیول شناخته می شود. خانه آمیول، خانه‌ای که فریاد می زد. در شب 13 نوامبر 1974 مردی به نام رونالد دفئو جونیور در خانه خانوادگیشان در آمیول، نیویورک دست به جنایتی وحشتناک زد. او در نیمه شب با تفنگ پدر، مادر و 4 خواهر و برادرش را در حالی که خواب بودند به قتل رساند. رونالد بعدها ادعا کرد که صداهایی در خانه او را مجبور به انجام این کار کردند. چند ماه بعد از این قتل خانواده لاتز خانه را با قیمت بسیار ارزان خریداری کرد. اما آنچه آنها تجربه کردند از هر کابوسی که تصور کنید وحشتناکتر بود. اتفاقات غیر طبیعی، صدای پاها و درهای بسته شده. اعضای خانواده لاتز میگفتند که شبها صدای قدم‌هایی میشنیدند که انگار کسی با چکمه روی زمین چوبی راه میرفت، اما هیچ کس آنجا نبود. مایع سیاه و بوی تعفن از دیوارهای مایعی سیاه رنگ جاری میشد و بوی تعفن تمام خانه را میگرفت. چهره‌های ترسناک در آینه‌ها. مادر خانواده ادعا کرد که بارها چهره‌های شیطانی را در آینه‌ها دیده است که به او خیره شده‌اند. چشمان سرخ در تاریکی. یکی از شب‌ها پدر خانواده جورج از خواب بیدار شد و چشمان قرمز درخشانی را از پنجره دید که انگار موجودی عظیم‌الجثه در حیاط نگاهش می‌کند. تحرک وسایل خانه خود به خود حرکت می‌کردند. مبلمان به شکلی ترسناک تغییر مکان می‌دادند و درها خود به خود باز و بسته می‌شدند. اتاق سرد و مرموز. یکی از اتاقها همیشه یخزده بود. حتی در تابستان هیچ کس نمی‌توانست وارد این اتاق شود. حس می‌کردند که چیزی در آنجا حضور دارد. فرار از خانه. تنها 28 روز بعد از نقل مکان، خانواده لاتز شبانه و در حالی که وحشت زده بودند از خانه فرار کردند. آنها حتی وسایلشان را هم برنداشتند. بعدها محققان و افراد بسیاری وارد خانه شدند و تجربیات عجیبی داشتند. برخی مدعی شدند که حضور نیروهای شیطانی را حس کردند. این خانه تا سالها خالی بود و به عنوان یکی از مخوف‌ترین مکان‌های دنیا شناخته می‌شد. این داستان بعدها الهام بخش ساخت فیلم‌ها و کتاب‌های زیادی شد، اما چیزی که آن را ترسناک‌تر می‌کند این است که همه این اتفاقات بر اساس اظهارات واقعی خانواده لاتز و افرادی است که خانه را بررسی کردند. آیا جرأت داری شبی را در چنین خانه‌ای بگذرانی